سلام بریم با هم دیگه یه جا کلیدی موش ببافیم که خیلی راحت و آسون زودی هم بافته میشه. برای قلاب دارم از قلاب 1.75 استفاده میکنم. برای نخم دارم از نخ آلیس کتون گلد استفاده میکنم. از کامواهای ایرانی مثل اکریل بافتم میتونین استفاده کنین. خب اول از همه کیسه‌ش رو میبافم. برای شروع بافتش 13 تا زنجیره زدم. حالا از زنجیره دوم وارد میشم و یه افزایش انجام میدم، یعنی 2 تا پای کوتاه داخل زنجیره دومم میبافم. حالا میام روی هر زنجیره یه دونه پای کوتاه میبافم. شمارش پای کوتاهام رو انجام میدم تا برسم به 10 تا پای کوتاه. پس از این زنجیرها پای کوتاه در میارم تا برسم به 10 تا پای کوتاه. به همین ترتیب 10 تا پای کوتاه همو بافتم، رسیدم به زنجیر آخریه. توی زنجیر آخریه وارد میشم و 3 تا پای کوتاه همزمان داخلش میبافم تا بافت من بچرخه و برگردم این سمت زنجیره هم بافتم رو انجام بدم. 3 تا پای کوتاه که تو زنجیر آخریه بافتین، حالا از هر پایه‌ای که این طرف زنجیره هاتون دارین پای کوتاه ببافین تا دوباره بشه 10 تا پای کوتاه. من به همین ترتیب این 10 تا پای کوتاه رو میبافم. 10 تا پای کوتاه هم این طرف به زنجیره ها من بافتم. حالا تو پای آخرم وارد میشم و میام یه افزایش انجام میدم. الان دیگه رج اول تمومه. الان شمارش پایه هاتون رو که انجام بدین باید 27 تا پایه باشه. اینجای کارم میام علامت گذاری میکنم و شروع میکنم به ساده بافی کردن. از رج دوم تا رج دهم دور تا دور پایه هام رو شروع میکنم به ساده بافی. از رج دوم تا رج دهم 27 تا پایه کوتاه داریم. پس به همین ترتیب ساده بافی کنید. به همین ترتیب از رج دوم تا رج دهم 27 تا پای کوتاه و ساده بافی کردم. حالا از اینجا به بعد برای قسمت پشت کیسه ما بافت رفت و برگشتی رو داریم. یعنی چی؟ یعنی من میام یه دونه زنجیره میزنم، بافتم و باید بیام برگردونم به این شکل. حالا میام روی این پای کوتاه ها فقط توی لبه پشتی میام پایه کوتاه به صورت تکی میبافم. چند تا باید ببافم؟ 13 تا. به همین ترتیب من شروع میکنم به بافت پایه کوتاه تکی و 13 تا پایه کوتاه توی این لبه میبافم. به همین ترتیب 13 تا پای کوتاه بافتم و ادامه بافت به این شکلی که شما از رج 12 تا رج 16 همین 13 تا پای کوتاه رو باید به صورت رفت و برگشتی ببافین. یعنی اول هر رجتون یه دونه زنجیره بزنین، بافتتون رو برگردونین، روی هر پای کوتاه یه پای کوتاه ببافین و به همین شکل. پس از رج 12 تا رج 16 13 تا پای کوتاه به صورت رفت و برگشتی ببافین. تا رج 16 که رفت و برگشتی ببافین. ببینیم به همین ترتیب دیگه کیسه تمومه. خب الان میریم با هم دیگه شروع میکنیم خود موش رو ببافیم. برای بافت موش اول از همه از سرش شروع میکنم. داخل حلقه جادویی 6 تا پایه کوتاه بافتم. توی رج دوم رو هر پایه 2 تا پایه بافتم، بهم 12 تا پایه داد و توی رج سوم اومدم یک پایه در میون پایه کوتاه هم افزایش دادم و به 18 تا پایه رسیدم. حالا از رج چهارم تا رج هشتم همین 18 تا پایه کوتاه رو شروع میکنم به ساده بافی. پس به همین ترتیب من تا رج هشتم ساده بافی میکنم. تا رج هشتم این ساده بافی رو انجام دادم. حالا توی رج نهم همه پایه هامو میخوام کاهش بدم. پس به همین ترتیب همه پایه هامو کاهش میدم و تو انتهای رجم برام 9 تا پایه کوتاه میمونه. من این رج رو تا به انتها ببافم، ادامه بافت رو بهتون میگم. اینم تا به انتهای رج نهم که 9 تا پایه کوتاه داریم. حالا توی رج دهم هر چی پایه کوتاه دارم و میام افزایش میدم. یعنی هر چی پایه دارم رو میام 2 تا پایه کوتاه داخلش میبافم تا برسم به 18 تا پایه کوتاه. وقتی به 18 تا پایه کوتاه رسیدین و همه پایه کوتاهاتون رو توی رج دهم افزایش دادین،
از رج 11 تا رج 14 همین 18 تا پای کوتاه رو ساده بافی کنین و بعدش دیگه کارمون تمومه. داخلش رو خوب پر کنین و دیگه نخ کارتون رو ببرین و داخل بافتتون رد کنین. من به همین ترتیب تا رج 14 این ساده بافی رو انجام دادم و ببینید در نهایت به این شکل میشه و داخل سرش هم پر کردم. نیازی نیستش این قسمت پایینش رو پر کنیم به خاطر اینکه به این شکل قرار میگیره داخل این کیسه و به این شکل میشه. خب یه چیز دیگه میمونه، اونم گوشاشه. گوشاش هم بافتش خیلی راحته. میایین داخل حلقه جادویی 6 تا پای کوتاه میبافین. توی رج دوم همین 6 تا پای کوتاه رو ساده بافی کنین بدون اینکه اتصال رج انجام بدین. فقط 6 تا پایه رو ببافین و نخو قطع کنین. دیگه اتصال رج انجام ندین که به این شکل بشه. بعد این دوتا گوشاشو به این شکل که بافتین توی 2 تا کنار بافتتون اتصال بدین. برای اینکه کارتون خوشگل تر بشه یه مقداری داخلش رو قرمز کنین با سایه یا حالا با پاستل گچی، یه مقداری داخلش قرمز بشه و بعد میمونه دوخت صورتش. برای دوخت صورتش با رنگ مشکی یه دونه پایه انتخاب میکنم، هیچ فرقی نمیکنه کجا. به این شکل یه دونه پایه میگیرم، اینو چند بار میرم، میتونه 1 بار باشه میتونه 2 بار باشه، اگه میخواین برجسته تر باشم که بیشتر. یه دونه پایه رو میگیرم به همین شکل، اینو میرم داخل، در میام، دوباره میرم داخل، از بالا در میام، این میشه یه چشمش. حالا این نخای اضافه رو بعدا داخل بافتم رد میکنم. بعد 2-3 تا پایه میام این ورتر، 1 2 3 میام این ورتر که چشم بعدی رو بدوزم اینجوری. حالا اینجا رم مثل همون طرف میام 2-3 بار دوخ میزنم اینجوری. این 1 بار، اینم 2 بار. خب مرتبش کنین و یه جای دیگه میمونه قسمت بینیش. اینو میرم داخل، از وسط 2 تا چشم باید یه پایه انتخاب کنم. خب یه پایه انتخاب میکنم و دقیقا میام مثل حالا چشماش یا حالا یه شکل دیگه دوخ میزنم. میام اینجا رو میگیرم، از قسمت پایین در میام، برای اینکه یه حالت مثلثی بگیره میتونین پایه بعدیش هم بگیرین یا مثلا یه خورده این ورترش هم بگیرین، هیچ فرقی نمیکنه، این دیگه به سلیقه خودتونه. از چشمای آماده هم میتونین استفاده کنین. اینجا رو هر چقدر بیشتر پر کنین بیشتر شبیه بینیش میشه. میگم این جایگاه های چشم و بینی رو حالا از روی عکسش میتونین انجام بدین یا به صورت دلخواه عوضش کنین. اینو هم که بیاین اینجا اتصال بدین این 2 تا گوشو دیگه تموم میشه، شبیه موش میشه و بعدش هم میذارینش داخل این کیسه. حالا یه قسمت دیگه میمونه، قسمت جاسویچیشه. جاسویچیشو میتونین روی قسمت موش بذارین، یعنی بالاش اتصال بدین و دوخ بزنین. میتونین روی قسمت کیسه اتصال بدین که به نظر من اگه روی قسمت کیسه اتصال بدین خیلی بهتره. اینجوری این موشه هی در میاد میره داخل، خیلی جذابش میکنه. توی این قسمت یه پایه وسط رو در نظر بگیریم و با دوختن حلقه جاسویچی رو بهش اتصال بدیم. خیلی راحته، خیلی آسونه، زودی هم دوخته میشه و این نخهای اضافه هم همه رو داخل بافتتون رد کنین. اینم از این خوشگله. البته هنوز کامل نشده، این که کامل بشه خیلی خوشگل میشه. هرچی هم که دوست داشته باشین قسمت جلوش میتونین تزیین کنین. مرسی که با لایک و کامنت از پیج خودتون حمایت میکنین.